بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رهنمائي او صلى الله عليه وسلم، رهنمائي او صلى الله عليه وسلم در لباس، طعام و شراب. محبوبترین رنگها در نزد پیامبر صلى الله عليه وسلم، محبوبترین رنگ ها در نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم رنگ سفید بود و فرمودند این بهترین لباس شماست، پس آن را بپوشید و مردگانتان را کفن کنید. لباس او صلی الله علیه و سلم لباسی که میسر میشد، گاهی از پشم و گاهی از پخته و گاهی از کتان. وقتی لباسش را میپوشید به طرف راست می پوشید. میان روی او صلی الله علیه و سلم در لباس، بعضی سلف گفتند دو لباس شهرت را، یعنی لباس عالی و پست را، مکروه می شماریدند. و در حدیث ابن عمر رضی الله عنهما که آمده است، کسی لباس شهرت را بپوشد، الله تعالی در روز قیامت او را لباس ذلت می پوشاند، سپس در آن آتش افروخته شود، زیرا وی به پوشیدن آن قصد کبر و فخر را داشت، پس الله تعالی وی را عقاب کرد. از ابن عمر رضی الله عنهما چنین روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند کسی لباس خود را از روی کبر بکشد و دراز کند، الله در روز قیامت به وی نظر نمی کند. طعام او صلی الله علیه و سلم تعامی بوده را رد نمی کرد و تعامی که نبود خود را به تکلیف نمی انداخت. هر چیزی حلالی که به او پیشنهاد می شود می خورد، مگر که نفسش آن را نمی پسندید، پس آن را به حرام دانستن ترک می کرد. عایشه رضی الله عنهما گفت هرگز تعامی را ایراد نمی گرفت، اگر آن را می خواست می خورد، وگرنه آن را ترک میکرد. همان گونه که خوردن سوسمار را ترک کرد وقتی که خوردن آن را عادت نکرده بود. صفت خوردن او صلی الله علیه و سلم بیشتری طعامش در زمین در دسترخوان گذاشته میشد، به سه انگشتش میخورد، به تکیه کردن نمیخورد. در اول طعامش نام الله تعالی را میبرد و در آخر طعام الله را حمد می گفت، و هرگاه از خوردن طعام فارغ می شد انگشتانش را می لیسید. شراب او صلی الله علیه و سلم بسیار وقت نشسته می خورد، بلکه از راست نوشیدن سرزنش کرد و جایز بودن آن به خاطر عذری که از نشستن من می کند. هرگاه می نوشید بر کسی که در طرف راستش بود می داد، و اگرچه در طرف چپش از آن بزرگتر می بود. رهنمایی پیامبر صلی الله علیه و سلم در نکاح و معاشرت. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند در نزد من از دنیای شما زنان و خوشبویی محبوب شده است و نور چشمان من در نماز قرار داده شده است. در میان زنانش در شب گذرانی بجا کردن و نفقه دادن تقسیم میکرد. عایشه رضی الله عنها گفت هرگاه پیامبر صلی الله علیه و سلم قصد سفر میکرد، در بین زنانش قرعه میانداخت، پس سهم کدام از آنها خارج میشد با آنها سفر میکرد و برای باقی ها چیزی نمیکرد و با همسرانش معاشرت و رفتار نیک داشت. دختران انصار را به نزد عایشه رضی الله عنها روان میکرد، با وی بازی میکردند و هرگاه چیزی که میخواست که در آن ترس نبود وی را با آن متابعت میکرد. در آغوش عایشه رضی الله عنها تکیه میکرد و قرآن میخواند و گاهی در حیض بود. وقتی که او در حال حیض بود، او را امر میکرد که ازار پوشد، سپس در کنار او میخوابید، او را بوسه میکرد در حالی که روزه‌دار بود. از لطف رفتار نیک او با همراهی اهلش این بود که به وی امکانیت بازی کردن میداد
و در سفر با قدم ها دو بار با وی مسابقه میکرد و باره در وقتی از خانه برآمدنشان یک دیگر را تیره دادند. ارگو از سفر برمیگشت شبانه به نزد اهلش داخل نمیشد و از این کار منع میکرد. رهنمایی پیامبر صلی الله علیه و سلم در خواب و آگاهی. پیامبر صلی الله علیه و سلم هرگاه به جاگه خوابش برای خواب کردن میرفت میفرمود: به نام تو ای الله زنده میشوم و میمیرم. و هر شب وقتی به جاگاه خوابش داخل میشد دو کفی دستش را جمع میکرد، سپس در آنها میدمید، پس در آنها قل هو الله احد و قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس را میخواند. سپس به اندازه تواناییش دستانش را در جسدش میمالید، از سر و چهرهش ابتدا میکرد و آنی که از جسدش پیش می آمد مس میکشید. این عمل را سه بار تکرار میکرد و هرگاه قصد خواب کردن میخواست دست راستش را در زیر رخسارش میگذاشت. سپس میگفت: ای الله، مرا از عذابت در روزی که بندگانت را برمی انگیزی نگه دار. این را سه بار تکرار میکرد و هرگاه از خوابش میخیز میفرمود: هم برای الله است که ما را بعدی که میرانید زنده گردانید و بازگشت به سوی اوست. سپس دهانش را مسواک میکرد. در اول شب میخوابید و در آخر شب میخیست و گاهی به خاطر منفیت مسلمانان در اول شب بیدار میستاد. چشمان پیامبر صلی الله علیه و سلم خواب میکرد و قلبش خواب نمیکرد. هرگاه پیامبر صلی الله علیه و سلم میخوابید او را بیدار نمیکردند تا که خودش بیدار شود. خواب پیامبر صلی الله علیه و سلم عدل‌ترین خواب بود و آن بهترین خواب است.